سلام به بینندگان عزیز رومانتیکو تیوی شو. من میتا هستم با کلی خبر در خدمت شما. فیلم مستند در جستجوی فریده به عنوان نماینده ایران در مراسم اسکار 2020 ثبت شد. این فیلم ماجرای زنی است که در کودکی توسط یک زوج هلندی به فرزندخواندگی گرفته میشه و برای پیدا کردن پدر و مادر خونی خود به ایران سفر میکنه. این فیلم توسط کوروش عطایی و آزاده موسوی کارگردانی شده است. Zo dichtbij ben ik nog nooit geweest. Ik ben er klaar voor. آن شب اولین فیلم شهاب حسینیه که در آمریکا ساخته شده و این بازیگر با نقش متفاوت در اون حضور پیدا کرده. آن شب اولین فیلم شهاب حسینیه که در آمریکا ساخته شده و این بازیگر با نقش متفاوت در اون حضور پیدا کرده. آن شب داستان یک زوج ساکن آمریکاست که در هتلی مبهوت شده اند و اونها مجبور میشن که با بزرگترین ترس خود در شبی بی پایان روبرو بشن. این فیلم برای حضور در جشنواره‌های جهانی و همچنین 38مین جشنواره فیلم فجر آماده شده است. کارگردان لالالند قصد داره در جدیدترین پروژه سینمایی خودش به نام بابیلون داستانی رو در حال هوای 1920 میلادی و دوران طلایی هالیوود به جلوی دوربین ببره. اما استون و براد پیت هم مشغول مذاکره برای پیوستن به عوامل این فیلم هستند و اگه به توافق برسن اما استون قراره در نقش کلارابو ستاره معروف اون زمان ایفای نقش بکنه. نیکولاس کیج هنرپیشه هالیوود که به عنوان صداپیشه هم فعالیت داره در فیلم جدیدی نقش یکی از ستارگان هالیوود یعنی خودش رو بازی میکنه. این فیلم داستان نیکولاس کیج رو روایت میکنه که قبول میکنه $1,000,000 بگیره و در جشن تولد یکی از طرفداراش بره، اما اون متوجه میشه که در شرایط خیلی خطرناکی قرار گرفته. یه خبر از دو خواننده بزرگ کشورمون، همایون شجریان و علیرضا قربانی، طی مراسمی از آلبوم مشترکشان به نام افسانه چشم‌هایت رونمایی کردند. بخشی از این مراسم به حضور شجریان و قربانی به روی صحنه اختصاص داره تا هم‌آوایی کنن. میروم تا که فراموش کنم چشم تو را، میروم تا که در آغوش کشم یاد تو را. میروم تا که فراموش کنم چشم تو را، میروم تا که در آغوش کشم یاد تو را و هوای هوس وصل تو را، خواب تو را و نگاهت که جهان است و جهان در نگهت. شود آیا که فراموش کنم چشم تو را تا بسوزم و کنم خاک غزل‌های تو را، تو حریقی و خزان بود که پایان من است، سوی باران و بهاران همه آواز من است. اولین آهنگی که میخوام بهتون معرفی کنم امروز آهنگ جدید سینا سرلک هستش به نام بیگانه. شعر اون از فرجام خیراللهی هستش. شمع روشن دور خود پروانه میخوایی، در سرزمین عاقلان دیوانه میخوایی، هنگام شادی دور من خط میکشی اما روزی
وقتی برای گریه‌ات یک شانه میخوایی، یک شانه میخوایی. ای غم دوران من، آتش زدی بر جان من، خاکسترم را باد برد. ای همیشه دورتر از هر کسی مغرورتر، باید تو را از یاد برد. یه آهنگ جدید هم از بلک کتس داریم به نام باور کن. موزیک از میلاد بابایی، شعر از مهدی ایوبی. به عشق خاطرات خوب به دنیای تو برگشتم، پی قلبی که جا مونده تمام خونه رو گشتم، خیابونای این شهر رو کنارت زندگی کردم. یه آهنگ جدید و کار مشترک از A Great Big World and کریستینا آگلریا به نام Fall on Me. مرسی دوستان که همراه من بودید. تا دیدار دیگه، خدا نگهدار.